که یقه مردانه داره، پهلوی لباس به صورت هلاله و پشت لباس به این صورت طراحی شده. اتصال سرشانه قسمت پشت و جلو کاملا قلفتی در میاد. برای خرید این تونیک تابستونه زیبا و خوشفرم از فروشگاه‌ها مبلغ زیادی رو باید هزینه بکنیم، در حالی که میتونیم با نصف اون مبلغ با آموزش‌هایی که تا حالا از کانال یاد گرفتیم این تونیک تابستونه رو که یقه مردانه داره، پهلوی لباس به صورت هلاله و پشت لباس به این صورت طراحی شده رو برای خودمون بدوزیم. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن آموزش الگوسازی، برش و دوخت این تونیک تا انتهای ویدیو همراه من باشید. قبل از اینکه رسم و الگوی این مدل تونیک رو انجام بدیم، بهتره که مدل ژورنالش رو با هم دیگه تحلیل و الگو داشته باشیم. ببینید این مدل یک تونیک نسبتاً آزاد و راحته که قد تونیک حدوداً 10 الی 15 سانتی متر زیر باسنه، حدودای مثلا 75 الی 80 سانت بلندی این تونیکه. پس برای این تونیک شما به 1.5 متر الی 1.70 متر تو سایزهای پایین‌تر به پارچه نیاز دارین. خب هر چقدر که سایزتون بالاتر باشه یا اگر که بخواین آزادی بیشتری داشته باشه، بلندی بیشتری داشته باشه، متراژ پارچه برای شما بیشتر میشه. پارچه‌ای که توی این مدل استفاده شده پارچه مراکشیه که ریزش خیلی خوبی داره، یک مقدار خیلی کم کشسانی داره، ولی خب این کشسانی کار دوختتون رو سخت نمیکنه و زیبایی خیلی قشنگ هم توی تن دارن این پارچه ها. خب حالا برای تحلیل و الگوش ببینید این تونیک آستین افتاده است. خط آستین رو ببینید اینجا اگر که خط آستین باشه به ما میگه که سرشانه این لباس حالت افتاده داره. خب حالا سرشانه این لباس به صورت یک خط صافه. پس در واقع از روش اول الگوسازی آستین افتاده که توی کانال آموزش دادم استفاده کرده، اون روشی که خط سرشانه شما و خط آستینتون محل اتصالش به صورت یک خط صاف در میاد. اما میتونید که این تونیک رو به صورت آستین افتاده‌ای که فرم گرد حلقه رو حفظ کرده هم برش بزنید و بدوزین، مثل روش دومی که توی کانال آموزشش رو گذاشتم. لینک هر دو آموزش رو پایین براتون میذارم که از هر کدوم از آموزش ها که خواستین استفاده کنین. من توی این آموزش ترجیح میدم از آستین افتاده‌ای استفاده بکنم که حالت حلقه مانند خودش رو حفظ کرده که شما دوخت این مدل آستین و تنخور این مدل آستین رو هم ببینید. در قسمت جلو یک فضای خیلی کمی رو به عنوان فضای دکمه و جا دکمه طراحی کرده. چون یقه لباس شما یقه مردانه است، بهتر فضای دکمه خوری که به جلوی لباس اضافه میشه فضای کمی باشه، نهایتا 1.5 الی 2 سانتی متر. و قد آستین هم که دیگه اینجا دل بخواهه و شما میتونید بلندیش رو هر چقدر که خواستین در نظر بگیرید. پاکتی که روی مچ آستین استفاده کرده پاکتی جداست، چون توی پارچه‌های مراکشی به خاطر اینکه ما جنس پشت و روی پارچه با هم دیگه تفاوت داره نمیتونیم پاکتی سرخود بزنیم، پس از پاکتی جدا برای مچ آستینش استفاده کرده. در قسمت پشت لباس همونطور که میبینین در قسمت پشت ما یک برش داریم که حدودای خط کاروره، یه مقدار پایین تر از خط کاروره و یک فضایی شبیه پیلی پشت لباس طراحی شده. پیلی دو قلون نیست، شبیه پیلی های یک طرف است که حالا توی مرحله برش و دوخت بهتون میگن که چجوری این فضا رو باید اضافه کنید و بدوزید. آستین هم که آستین افتاده بود، پهلوهای لباس هم به صورت هلال طراحی شده. آزادی که به این لباس داده شده میشه گفت تقریبا حدود 2.5 الی 3 سانتی متر به 1/4 دور سینه است و خیلی راحت و ساده میتونیم این مدل تونیک رو با هم دیگه طراحی کنیم. برای طراحی الگو ابتدا میام و آزادی‌های لازم رو به الگوها قسمت جلو و پشت آزادی‌های لازم رو میدم. گفتم مناسب ترین میزان آزادی که میتونیم برای این تونیک ها بدین 2.5 الی 3 سانتی متر، ولی باز بسته به سلیقه شما و به اندام شما میتونه بیشتر یا کمتر هم باشه. پس به 1/4 دور سینه‌تون 2.5 الی 3 سانتی متر آزادی میدین. همون مقدار رو هم به دور باسنتون آزادی میدین. هر چقدر به سینه آزادی دادین به 1/4 دور باسنتون هم همون مقدار آزادی رو میدین و به صورت یک خط صاف هم دیگه وصل میکنین. اما اگر دوست داشتین یک مقدار خیلی کم توی قسمت پهلوها، توی قسمت کمر جمع شدگی داشته باشین، از این خط صافی که اینجا میکشین به اندازه 1 الی 1.5 سانتی متر داخل بشین و
این قسمت گودی کمر رو خالی بکنید که من این کار رو انجام دادم. توی الگوی اصلی به اندازه 1.5 سانت داخل شدم و این قسمت رو یک مقدار فرم گودش رو دادم. خب شما الگوتون رو بعد از اینکه آزادی هاش رو دادین باید آستین افتاده رو براش طراحی کنین. گفتم 2 روش آستین افتاده براتون توی کانال آموزشش رو گذاشتم، لینک ها پایین توی توضیحات قرار داره. از هر کدوم از روش ها که خواستین میتونین استفاده کنین. من از روش دوم که اخیراً توی کانال منتشر شده استفاده کردم و آستین رو به صورت افتاده طراحی کردم. قدم بعدی اینه که باید فضای دکمه و جا دکمه رو به جلوی لباسمون اضافه بکنیم. من یک تیکه کاغذ رنگی میچسبونم و این فضا رو ایجاد میکنم. خب من اینجا یک فضای 1.5 سانتی متری با عنوان فضای دکمه و جا دکمه به جلوی لباسم دادم. خب حالا شما اگر که بخواین این لباستون سجاف داشته باشه، اگر از پارچه مراکشی مثل پارچه‌ای که من استفاده کردم استفاده می‌کنید، نمیتونید سجاف سرخود بدین، چون پارچه مراکشی پشت و روی پارچه با همدیگه فرق میکنه. شما سجاف سرخود رو توی لباس‌هایی میتونین بدین که پشت و روی پارچه با همدیگه یکسانه. خب اگر که پشت و روی پارچه‌تون با همدیگه یکسان نبود، برای سجاف هم هر چقدر که پهنای دکمه خورتون بود رو ضرب در 2 میکنید، به اضافه 1 سانت زاپاس دوخ میکنید. مثلا الان من این پهنای دکمه خوری که اینجا استفاده کردم 1.5 سانته، ضرب در 2 میکنم میشه 3 سانت، به اضافه 1 سانت میکنم میشه 4 سانت. یک نوار از راستای پارچه به اندازه 4 سانتی متر برش میزنم، لایی میزنم و به عنوان سجاف رو و سجاف جدا استفاده میکنم. اما اگر که خواستید که سجاف سر خود بدوزین، برای لباستون به اندازه 2 برابر پهنای دکمه خورتون، پهنای دکمه خورتون که 1.5 شما 2 برابرش میکنین میشه 3 و از خط دکمه خور به بعد شما این 3 سانت رو به جلوی الگوتون اضافه میکنید. ببینین الان این خط سبز رنگ خط دکمه خوره. من از این خط دکمه خور برای سجاف سرخود به اندازه 2 برابر 1.5 که میشه 3 سانت اینجا فضا میدم و این قسمت میشه سجاف سرخود به این صورت. پس اینجا میشه قرمز رنگ، میشه سجاف سر خود برای تونیک من. خب و بعد اضافات رو هم دیگه قیچی میکنیم. حالا پهلوهای تونیک رو من میخوام به صورت فرم هلال طراحی بکنم به اندازه از لبه پایین لباستون. بلندی لباستون رو حالا میزانش رو هر چقدر که خواستین ابتدای کار تعیین میکنین. حالا از لبه پایین از اینجا به اندازه 6 الی 7 سانتی متر بالا میرید، از این قسمت هم به اندازه 6 الی 7 سانتی متر داخل میشید و این دوتا علامت رو به صورت یک هلال به همدیگه وصل میکنید. سعی کنید هلالتون خیلی رو به بیرون یا رو به داخل نباشه، یه هلال نرمال و معمولی باشه به این صورت و این اضافات رو هم دیگه قیچی میکنیم. الگوی جلو یک یقه مردانه داره. شما البته میتونید برای این تونیک از یقه های پایدار دیگه ای مثل یقه 3 سانتی یا یقه شکاری استفاده بکنید، اما من دوست دارم توی این تونیک از یقه مردانه استفاده کنم. یقه مردانه رو برات خیلی اصولی و حرفه‌ای الگو سازی بکنید که روی گردنتون لقی نداشته باشه و ایستایی خوبی داشته باشه. توی آموزشی که قبلا توی کانال گذاشتم رسم الگوی یقه مردانه رو به یک روش اصولی و کاملا دقیق براتون توضیح دادم که نشست خیلی خوبی روی یقه داره. لینک آموزش پایین قرار داره، میتونید موقع طراحی الگو از اون آموزش استفاده کنید. چون زمان ویدیو طولانی میشه من دیگه یقه مردانه رو آموزشش رو اینجا بهتون نمیدم. البته گفتم اگر دوست داشتین از یقه شکاری هم میتونید استفاده کنید که لینک اون آموزش رو هم پایین براتون توی توضیحات قرار میدم. خب الگوی جلو دیگه کاری نداره، اضافاتش رو قیچی میکنم و میرم برای الگو سازی قسمت پشت. برای الگو سازی قسمت پشت ابتدا باید یوک قسمت پشت رو طراحی بکنیم. توجه کنید که در لباس هایی که ما یوک داریم
قسمت CB، قسمت مرکز وسط پشتمون باید به صورت یک خط صاف باشه. دیگه ما اینجا نباید انحنای کمر رو داشته باشیم، به خاطر اینکه یا حداقل اگر میخوایم داشته باشیم تا حدودایی که ما میخوایم یوکمون رو طراحی بکنیم باید به صورت یک خط صاف باشه، چون که معمولا یوک ها روی دلای بسته پارچه میافتن و ما یوک رو جوری نمیدوزیم که درز بخوره قسمت پشتش. خب حالا میام یوک رو طراحی میکنم، پس حواسم هست که این خط روی یک خط صافه و قراره روی دلای بسته پارچه بیفته. برای طراحی یوک توصیه‌ای که بهتون دارم اینه که یوک ها رو روی خط کارو طراحی نکنید، برش یوکتون روی خط کارو نباشه، چون این کار مخصوصا توی اندام هایی که یک مقدار پشت برجسته دارن باعث میشه که اون برجستگی بیشتر بشه، افراد شبیه افرادی بشن که انگار پشت کمرشون قوز داره یا برآمدگی داره. پس بهتون توصیه میکنم برای طراحی یوک خط کارو رو در نظر بگیرین، 5-6 سانت پایینتر از خط کارور شما بیایید و این خط رو بکشین. الان اگر که خط کارور من این حوالی باشه، من حدود 5 سانتی متر از خط کارور میام پایین و یک خط عمودی به قسمت CB میکشم. خط یوکتون حتما باید به خط CB تون عمود باشه و بعد این قسمت رو از الگو جدا میکنم و برش میزنم. خب پس این میشه پشت شماره 1 و این هم میشه پشت شماره 2. پشت شماره 1 رو کنار میذارم. نکته مهمی داره که موقعی که میخوایم این الگو رو روی پارچه بندازیم در ادامه و در قسمت انداختن الگو روی پارچه نکتهش رو بهتون میگم. میایم سراغ پشت شماره 2. پشت شماره 2 رو باید لبه هاش رو شبیه پهلوهاش رو شبیه پهلوی الگوی جلو به صورت هلال در بیارم. هر چقدر از لبه پایین لباسمون در قسمت جلو بالا رفتیم همون مقدار در الگوی پشت از پهلو بالا میریم. پس از این قسمت و از این قسمت به میزانی که در الگوی جلو بالا رفتیم و علامت زدیم. حالا این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنم و هلال پهلوی پشت رو هم طراحی میکنم. در نهایت پهلوی پشت و جلو روی همدیگه قرار بدیم که این هلال ها شبیه همدیگه باشه، یکی خیلی فرو رفته یکی خیلی تو رفته نباشه. قسمت پشت یک پیلی داره که این پیلی رو هم میتونین مستقیما روی پارچه بندازین و هم میتونین روی الگو همینجا پیلی رو در نظر بگیرید. اگر که خواستین پیلی رو مستقیما روی الگوتون اجرا بکنین، یک تیکه کاغذ بچسبونین و از لبه CB تون از این لبه به اندازه 4 الی 5 سانتی متر به سمت بیرون بیایید و یک خط صاف بکشین و این فضای مستطیل شکل رو به قسمت پشت الگوتون اضافه کنید. دیگه الان این قسمت میشه قسمت CB و باید حتما روی دلای بسته پارچه باشه. ولی موقعی که میخواین این الگو رو روی پارچه بندازین، اگر که این فضای پیلی رو مستقیما روی الگو ایجاد کردین، این قسمت بالا و این قسمت پایین رو حتما مشخص بکنید، چرت بزنید وقتی الگو رو روی پارچه انداختین تا مشخص بشه که فضای پیلیتون از کجا به بعده. خب الگوهای قسمت جلو و پشت آماده شدن. الگوی آستین دیگه تغییری نیاز نداره. شما بر اساس هر مدل سازی که برای سرشانه افتاده الگوهاتون انجام دادین، به هر روشی که سرشانه رو افتاده کردین، الگوی آستین رو هم به همون روش آماده میکنین. فقط چون توی مدل دم دست آستین، دم مچ آستین یه مقدار گشادی داشت، شما میتونین گشادی دم دست آستینتون رو بیشتر کنین. حدوداً 28 الی 30 سانتی متر گشادی پایین آستینتون رو در نظر بگیرید. بعد از آماده سازی الگوها نوبت به این میرسه که الگوها رو با حفظ راستا روی پارچه بندازیم. اگر که تا اینجای آموزش رو با من همراه بودین و از این آموزش خوشتون اومد، خوشحال میشم که با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن این ویدیو از من حمایت کنین و اگر که تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین، دکمه سابسکرایب رو بزنید که به آموزش‌ها خیلی راحت‌تر و سریع‌تر دسترسی پیدا بکنید. برای اینکه الگوها رو روی پارچه بندازیم به 2 نکته باید توجه کنیم. نکته اول در مورد تکه پشت شماره 1، چون ما میخوایم این تونیک رو قسمت بالاش رو به صورت دوبل بدوزیم، پس باید تکه پشت شماره 1 رو روی 2 لایه بسته 2 بار بندازیم یا 1 بار روی 4 لایه بسته بندازیم. برای تکه پشت شماره 2 گفتیم که قسمت پشت یک پیلی داره و این پیلی رو میتونیم مستقیما روی پارچه منتقل بکنیم. برای اینکه این پیلی رو مستقیم روی پارچه داشته باشیم باید به این صورت عمل کنیم.
برای پیلی قسمت پشت شماره 2 از لبه دلای بسته پارچه، اینجا الان دلای بسته پارچه قرار داره، به اندازه 4 الی 5 سانتی متر داخل میشیم و یک خط صاف میکشیم. این 4 الی 5 سانتی متر بستگی داره به میزان پهنای پیلی پشت لباس شما. هر چقدر که خواستین پیلی لباستون پهناش باشه همون مقدار، شاید شما مقدار پارچتون کمتر باشه و بخواین این فضا رو کمتر برین، ولی من به اندازه 5 سانتی متر علامت زدم، یک خط صاف کشیدم. حالا قسمت CB الگوی پشت رو روی این خط صاف میذارم و اینجا یک فضایی به عنوان پیلی پشت لباسم ایجاد میشه. این خط پیلی رو سر تا سرش رو سوزن میزنم که این قسمت رو مستقیما ابتدای کار زیر چرخ بذارم. دور تا دور الگو رو زاپاس 1 سانت میذارم و برش میزنم. بقیه قسمت های الگو رو هم به همین ترتیب روی پارچه میندازم با حفظ راستا. قسمت پشت شماره 1 رو هم که گفتم 2 بار روی دلای بسته یا 1 بار روی چهارلای بسته پارچه میندازیم و زاپاس 1 سانت برای تمام قسمت های الگو میذاریم و میریم سراغ مرحله دوخت. اولین مرحله از دوخت سجاف هاست. من برای این مدل تونیک میخوام از سجاف جدا استفاده کنم که شما نحوه دوخت سجاف جدا رو هم یاد بگیرید. سجافی که من آماده کردم این سجاف رو لایی نزدم به خاطر اینکه پارچه من پارچه مراکشیه، یه طرحهای حالت سوراخ مانند اینجا داره. من رنگ لایی همرنگ پارچم رو پیدا نکردم. هر لایی دیگه که استفاده میکردم از این قسمت سوراخ‌ها رنگ لایی مشخص میشد. برای همین تصمیم گرفتم سجافم رو پهن‌تر در نظر بگیرم و دیگه سجاف رو لایی نزنم. شما اگر که پارچتون قابلیت لایی شدن رو داشت حتما اول این نواری رو که به عنوان سجاف آماده کردین که تو قسمت الگوسازی بهتون گفتم چطور باید این نوارها رو آماده کنین، این نوار رو حتما لایی بزنید. حالا جوری من باید این نوار رو و در واقع سجاف رو روی لباسم بذارم که پشت لباسم رو بیارم. الان اینجا روی لباس، این قسمت هایی که برجسته داره روی لباسه، این قسمت پشت پارچه و پشت بالاتنه من هست. این سجاف رو هم باید جوری قرار بدم که الان روی سجاف به پشت لباس من باشه. اینها رو لب به لب بکنم، فیکس بکنم و بدوزم. ببینین الان من هم پشت سجاف و هم پشت لباس رو دارم میبینم و هر دو به سمت من هستن. خب من این رو فیکسش میکنم و دوختش رو انجام میدم. برای اینکه این سجاف رو به لباستون فیکس کنین یک مقدار این سجاف رو بدید بالاتر، سجاف اضافه تر باشه. همیشه موقعی که میخواین سجافتون رو برش بزنین چند سان بیشتر برش بزنین. این سجاف بالاتر باشه که وقتی کار رو برمیگردونیم، اگر که این سجاف دقیقاً لب به لب یقه باشه، وقتی برش میگردونیم از سجاف کم میاریم. 1-2 سانت سجاف رو بدید بالاتر، لبه های سجاف و لبه های جلوی لباستون رو فیکس کنید و زیر چرخ بذارید. با فاصله زاپاس 1 سانتی که گذاشته بودم، حالا شما هر چقدر که زاپاس گذاشتین این سجاف رو دوخت میکنم به لباسم. همیشه هم باید موقعی که دوخت میکنین قسمت کوچیک‌تر که قسمت سجافتونه سمت خودتون باشه. یک مقدار خیلی کم سجاف و لباس رو اگر پارچتون حالت کشسانی داره یک مقدار خیلی کم کشش بدین که دوختتون از هم باز نشه. بعد از دوخت سجاف باید سجاف رو به سمت رو برگردونم، اما برای اینکه سجافم برگشت بهتری داشته باشه زاپاس های دوخت رو میدم به سمت تنه اصلی. ببینید الان این سجافه، این تنه اصلیه. زاپاس ها رو میدم به سمت تنه اصلی. پس زاپاس به سمت تنه اصلیه. روی تنه اصلی به فاصله 1 دوخت نیش از این درز دوختی که اینجا داشتم، اینجا درز دوختمه، 1 دوخت نیش روی تنه اصلی میرم و مرتب هم در تمام مسیر دوخت چک میکنم که زاپاس ها، ببینین زاپاس ها به سمت تنه باشه. اضافات سجاف رو قیچی میکنم اگر که اضافات دارم. حالا باید این سجاف رو تا کنم بیاد به سمت تنه اصلی، میبرم پای اتو. اول اینکه این زاپاس دوخت رو سبک میکنم، این سجاف رو تا میکنم به این صورت و بعد یک تای دیگه میزنم. در نهایت تایی که اینجا دارم باید به اندازه 1.5 سانت در بیاد. شما همون ابتدای کار اگر که پارچتون رو، اگر که سجافتون رو لای زدین میتونین یه تای 1.5 بزنید که موقعی که اینجا میخواید این رو برگردونین دیگه کارتون راحت باشه. پس من میرم زاپاس رو
خالی میکنم، کم میکنم، این رو برمیگردونم، اتوش رو میزنم و میایم برای دوخت رو. بعد از اینکه سجاف رو اتو زدم و به سمت رو برگردوندم و یه تای دیگه هم زدم، با سوزن سجاف رو روی تنه فیکس میکنم. حالا یه دوخت نیش روی سجاف هم میرم. سعی کنید دوختتون یک دست و منظم باشه. سجاف به این صورت روی لباس دوخته شد. حالا باید یک اتو روی سجاف بزنم. نکته خیلی مهمی رو که موقع اتوکاری قسمت جلوی لباستون باید رعایت کنید اینه که موقعی که میخواین لباستون رو اتو کنین به همین صورت صاف لباس رو بذارین و اتو رو روی قسمت جلوی لباستون یا روی سجافتون بذارید و بردارید. اولا اینکه اتو رو اصلا نکشین که قسمت جلوی لباستون کش بیاد، و در ثانی شما باید توجه کنین که این خط جلوی لباستون یک خط صاف باشه. این خط رو یا با لبه میز اتوتون تراز بکنین یا اینکه یک خط کش بذارین و این خط جلوی لباس حتما باید صاف باشه. ببینین به این صورت مثلا نباید باشه، چون اگر به این صورت گذاشتین و اتو کردین قسمت جلوی لباستون لیریردار میشه یا ممکنه جلوی لباستون از هم باز بشه. پس به این صورت نباشه، به صورت یک خط صاف و مستقیم باشه و اتوکاریش رو انجام بدیم و دیگه سجاف جلوی لباس شما تمام میشه. این یه مدل دوخت سجاف و دکمه خور برای جلوی لباس بود. دو مدل دیگر رو هم قبلا توی کانال آموزشش رو گذاشتم. لینک های اون مدل ها رو هم پایین براتون قرار میدم. یکی از این آموزش ها رو هم بالای تصویر مشاهده میکنید. اگر دوست داشتین این مدل دکمه خور و جا دکمه رو برای جلوی لباستون بدوزید. خب مرحله بعدی دوختن قسمت یوک در تکه پشت لباسمونه. برای دوختن یوک اول شما باید این پیلی رو که در پشت لباستون طراحی کردین و اضافه کردین رو بدوزین. پیلی رو به دو صورت میتونیم بدوزیم. میتونیم قسمت بالای پیلی رو حدود 10 الی 15 سانتش رو بدوزیم و اینجا رو بعد از 10-15 سانت محکم بکنیم دوختمون رو و قسمت پایین رو باز بذاریم که اضافه بشه این پیلی به فضای پشت لباسمون و پشت لباسمون گشادتر باشه. میتونیم هم نه کل این فضای پیلی رو بدوزیم و بعد به یک سمت اتو بزنیم و تا بکنیم. من میخوام کل فضای پیلی رو بدوزم و میخوام به صورت یک نما باشه روی لباسم. اگر که خواستین فقط یک مقدار از پیلیتون رو بدوزین و قسمت پایین پیلیتون آزاد باشه، شما باید از پشت این دوخت رو انجام بدین. از قسمت بالا 10 الی 12 سانتی متر، حالا هر چقدر که خواستین دوخت میزنین، دوختتون رو محکم میکنین، کار رو به رو برمیگردون و اتو میکنین. اما اگر خواستین که فضای پیلیتون تماما دوخته بشه و به صورت نما روی کارتون باشه، باید این دوخت رو از رو انجام بدین. ببینین من این پارچه رو به رو میکنم، فضای پیلی رو که از لبه دلای بسته به اندازه 4 سانتی متر فاصله گرفته بودم و پیلی رو طراحی کرده بودم، از رو هم از روی پارچه، الان اینجا روی پارچه اصلی قرار داره، از روی پارچه مشخص کردم. حالا از رو این علامت رو، این خط 4 سانتی متر رو تا پایین میدوزم. یه دوخت ساده. خب این دوخت رو انجام دادم به این صورت. حالا به هر سمتی که خواستین این پیلی رو میخوابونید و با دکمه این قسمت ها رو فیکس میکنیم. به صورت نما دکمه اینجا میزنیم. میتونید هم یه دوخت نیش این لبه بریم، ولی اگر باز باشه و با دکمه فقط فیکس بشه خب زیبایی بیشتری داره. حالا باید یوک رو بدوزیم. چون میخوایم یوک لباس رو به صورت دوبله بدوزیم، باید 2 عدد از این یوک داشته باشیم. 2 بار روی دلای بسته پارچه میندازیم. یکی از یوک ها رو میاریم به این صورت، قسمت تکه پشت رو هم که پیلیش رو دوختیم میاریم. الان یوک روش به سمت خودمون قرار داره. تکه پشت رو میاریم رو به رو. الان این روی تکه پشته، اینم روی یوکه. اینجا میذارم به این صورت. قسمت های بالاش رو باید به هم دیگه فیکس بکنم. و بعد تکه بعدی رو میارم. ببینید ما یه یوک دیگه هم داشتیم. یوک بعدی رو جوری میذارم که الان پشت یوک به سمت خودمون باشه. به این صورت در واقع تنه اصلی بین 2 تا تکه یوک قرار میگیره. پس ببینید شد یوک، تنه اصلی و دوباره یوک. این 3 تا رو به هم دیگه
فیکس میکنم و بعد یه دوخت ساده میزنم. خب ببینید به این صورت بالا تنه بین دوتا تکه یوک قرار گرفت و به اصطلاح میشه گفت که قسمت پایین قلفتی شد و بالا هم تکه یوکتون هم به صورت دوبل دوخته شد. اگر که پارچه شما این قابلیت رو داشت میتونید روی قسمت یوک رو به اندازه 1 پای 1 دوخت رو و نما برید. اما پارچه من چون از عرض کش میاد، اگر که دوخت نما برم دوخت زیبایی ندارم. بعد از اینکه یه اتوی خوب روی این قسمت زدم، باید بیام و سرشانه قسمت جلو رو بین این دوتا سرشانه بذارم و بدوزم که برای اتصال سرشانه قسمت پشت و جلو هم از یک تکنیک استفاده میکنیم که دوخت سرشانه ها هم به صورت قلفتی در بیاد. برای اینکه بتونم سرشانه قسمت جلو و قسمت پشت رو با هم دیگه به صورت قلفتی بدوزم، بالا تنه قسمت پشت رو به صورت کامل پهنش میکنم. الان اینجا روی پارچه است، روی اصلی پارچه به سمت من قرار داره. بالا تنه جلو رو میارم جوری که روی پارچه به روی پارچه باشه. اینجا الان پشت پارچه است که به سمت منه، پس رو به رو قرار میدم. سرشانه ها رو روی همدیگه میذارم. ببینید به این صورت. حالا ببینید توی قسمت پشت، قسمت یوک ما 2 تکه بود، یعنی من الان اینجا 2 تا سرشانه پشت دارم. قسمت زیری رو میدم به سمت پایین، کاری باهاش ندارم. الان این شد یه دونه، یک لای قسمت یوک. سرشانه قسمت جلو رو هم میارم، این سرشانه ها رو به 1 لا، ببینید پس یکیش رفت به سمت پایین، الان 1 لا دارم. اینجا این سرشانه ها رو به هم دیگه فیکس میکنم. اون یکی سرشانه رو هم به همین ترتیب دوباره رو به رو به 1 لا سرشانه قسمت جلو رو به یه دونه از این سرشانه های قسمت پشت فیکس میکنم و بعد این سرشانه ها رو به همین صورت 1 لایی که هست میبرم و زیر چرخ میذارم و یه دوخت انجام میدم. من دوخت اینها رو انجام میدم و میام برای ادامه مراحل. سرشانه ها رو به هم دوختم در حالتی که تکه دوم یوک آزاده. ببینید این تکه دوم یوکه که آزاده. این تکه دوم رو میدیم به سمت پایین. ببینید الان به سمت پایینه. حالا از قسمت پایین من از این سمت لباس رو بذارم که بهتر متوجه بشین. از قسمت پایین بالا تنه جلو و بالا تنه پشت روی همدیگه قرار دارن. حالا شروع میکنم به این صورت لوله کردن. این رو لوله میکنم. ببینید تکه دوم یوک رو به پایین بود، میرسم به این بالا. حالا این تکه دوم یوک رو میارم اینجا، میارم و سرشانش رو میزنم روی این سرشانه ها و فیکسش میکنم. این یکی سمت رو هم به همین ترتیب سرشانه رو میذارم روی سرشانه. خب ببینید به این صورت در میاد. کار شما به این صورت در میاد. حالا میرید این 3 تا سرشانه رو با هم دیگه میدوزید. بهتره برای دوخت از سمت دوخت بزنید که رد دوخت قبلیتون مشخص باشه که دوختتون رو روی دوخت قبلیتون انجام بدین. پس میرم پای چرخ، این 3 تا سرشانه ها رو این سمت و این سمت رو میدوزم و بعد کار رو برمیگردونم. خب دوخت رو به طور کامل انجام دادم. حالا برمیگردونم لباس رو از این قسمت هایی که هست بیرون. ببینید به این صورت میشه. سرشانه اتصال سرشانه قسمت پشت و جلو کاملا قلفتی در میاد. هیچ درز سرشانه اینجا مشخص نیست و کار شما به همین زیبایی و تمیزی میشه. یه اتو روی این قسمت بزنید، این قسمت رو باز بکنید، اینجاها رو یه اتو بزنید. وقتی که اتو کاریتون انجام شد، اگر که پارچه شما قابلیت این رو داشت که دوخت نما بزنید، میتونید این قسمت رو هم یک دوخت نما بزنید و بعد هم میاید قسمت پهلوها رو روی همدیگه میذارین و پهلوها رو یک دوخت تا پایین انجام میدید. پهلوها رو دوختم و تمیزیشو انجام دادم. به یه نکته خیلی مهم باید توجه کنید که اگر که پهلوهای لباس شما مثل لباس من حالت هلال داره، اول باید قبل از اینکه پهلوها رو بدوزین تمیز دوزیشو انجام بدید با سردوز و بعد پهلوها رو به هم دیگه بدوزین. درز دوخت رو به صورت باز بکنید و اتو بزنید. اما اگر پهلوهای لباستون صافه و حالت هلال نداره، میتونید اول دوختتون رو انجام بدین، سردوز لبه ها رو
هر دو لبه رو با هم دیگه انجام بدین. درز دوخت رو به یک سمت بخوابونین و اتو بزنین. خب حالا باید پایین لباس رو که فرم هلال داره بیام و تمیزدوزیش رو انجام بدم. ابتدای کار میام 2 تا لبه لباس رو روی همدیگه میذارم، چک میکنم ببینم 2 تا لبه لباس هم اندازه هم هستن یا نه. وقتی که چک کردم و از هم اندازه بودنش مطمئن شدم، حالا این لبه های هلال رو باید تو بذارم. این لبه های هلال تو گذاشتنش تکنیک داره که من قبلا توی یک آموزش به طور کامل تکنیک تو گذاشتن لبه های هلال رو بهتون آموزش دادم. اینجا هم به طور مختصر میگم، ولی اگر خواستین کاملتر این ویدیو رو ببینین لینک ویدیو توی توضیحات قرار داره، ویدیو رو بالای صفحه هم دارین مشاهده میکنین. خب برای اینکه بتونم تمیزدوزی این لبه های هلال رو خیلی درست و حرفه‌ای انجام بدم، جوری که چین و چروک و کیس نداشته باشم، میام روی لباسم رو روی لبه پایینی رو، حالا یا از قسمت داخل یا از قسمت رو فرقی نمیکنه، این قسمت پایین رو به اندازه 1 پایه دوخت میزنم. 1 پایه یعنی نیم سانت، 1 دوخت روی این قسمت میرم و بعد شروع میکنم نخ زیر رو کشیدن و یک خورد خیلی ریز به قسمت های هلال میدم. ببینید فقط توی قسمت های هلال ما باید خورد رو بدیم. ببینید این سمت رو من میام نخ زیر رو میکشم خیلی کم، فقط توی قسمت های هلال چین نمیخوام داشته باشم، فقط میخوام یه خورد خیلی ریز داشته باشم، جوری که ببینید وقتی خورد میدم به این صورت برمیگرده کار. حالا این رو به همین صورتی که برگشته، فقط باید خوردمون تو قسمت‌های هلال باشه. توی قسمت‌های صاف اینجاها ما دیگه احتیاجی به خورد نداریم. این رو به این صورت برمیگردونم، میبرم روی میز اتو و این قسمت رو اتو میزنم به سمت داخل. ببینین موقعی که من اتو کردم چقدر قشنگ این لبه های هلال برمیگرده به سمت داخل. اگر که این خوردها رو نمیدادم موقع برگشت این لبه ها به سمت داخل، ما اینجا چین و چروک و کیس داشتیم تو قسمت های هلال. حالا دیگه فقط کافیه ببرمش پای چرخ و یکی دوخت این قسمت بزنم که این لبه ها به سمت داخل فیکس بشه. خب دوخت این قسمت رو انجام میدم. حالا میایم سراغ آستین ها. درز آستین ها رو میدوزین، تمیزدوزیشون رو انجام میدیم و وقتی که آماده شد اتوش رو هم میزنیم، میایم و نصبش میکنیم به بالا تنه. همیشه روی آستین هاتون قسمت جلو یا قسمت پشت رو مشخص کنید. الان در این آستین این قسمت جلوه، اینجا هم این قسمت جلوه. خب حالا آستین رو به رو میکنم و تنه رو میارم. این علامتی که زدم اینجا برای قسمت رو چک میکنم که دقیقاً قسمت رو باشه. ببینیم برای نصب آستین در حالتی که لباس الان به پشته، آستین رو به رو میکنم. آستین رو به این صورت میارم. ببینید الان آستین کجا قرار داره؟ آستین توی حلقه تنه قرار داره. چک میکنم که این آستین درست باشه. الان این ضربدری که زدم برای قسمت جلوست، وقتی که نصب بشه میفته این قسمت هم قسمت جلوست. خیلی توی نصب آستین هاتون دقت کنین که آستین ها رو برعکس نصب نکنید. خب حالا تاج آستین رو که علامت زده بودم روی سرشانه میذارم. فیکسش میکنم. پس ببینید الان آستین توی حلقه قرار داره و روی تنه و روی آستین به سمت همه. درز زیر بغل لباس رو روی درز زیر بغل آستین میذارم. چون این لباس آستینش افتاده است دیگه نیازی نیست که ما سرشانه رو به سمت عقب یا به سمت جلو بچرخونیم. تاج آستین رو روی سرشانه قرار میدیم و حالا شروع میکنم فیکس کردن حلقه آستین و حلقه تنه. این دوتا یوکی رو که الان اینجا یوک من 2 قسمت هست، شما میتونید ابتدای کار یه دوخت روش برین که اینا به هم متصل بشن یا سوزن بزنید بدون اینکه هیچ کششی داشته باشین. اینها رو به هم دیگه متصل میکنید. اگر که تمام نکات الگوسازی جلسه‌ای که سرشانه افتاده رو بهتون آموزش دادم رو رعایت کرده باشین، الان حلقه آستینتون و حلقه تنتون دقیقاً هم اندازه همدیگه هستن.
بعد از اینکه این حلقه رو کامل فیکس کردم به تنه، زیر چرخ میذارم و دور تا دورش رو میدوزم و بعد هم سردوزش رو انجام میدم. تا اینجای تونیک آماده شد. آخرین مرحله از دوخت این تونیکمون دوخت یقه مردانه پایه جداست که اگر شما هم میخواین برای تونیکتون دوخت یقه مردانه پایه جدا بدوزین، ویدیویی که در بالای صفحه داره بهتون نمایش داده میشه رو حتما ببینید.